السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان و برادران عزیز، الحمدلله که این حال ما نزد کعبه هستیم. کامرا رو سوگرد نمی شود. از الله سبحانه و تعالی طلب دعا میکنیم که خداوند هر یک انسانی، هر یک بشریتی که در این عالم که است به فرزند هستند، الله سبحانه و تعالی برای اونها فرزندهای صالح و صالحه و سالم نصیب گردانه. بهترین نعمت روی دنیا این فرزندهای صالح و صالحه هستند که اونها قاری قرآن باشند و عالم و عمل باشند و خدمتگار دین اسلام باشند، با طاعت عبادت الله باشند و هم خدمت پدر و مادر را بکنند. از مخاطر هر یک اپا و خواهر یا اینکه هم اکا و دادری که به فرزند هستین زیق نشین. انشاءالله از الله سبحانه و تعالی طلب میکنیم که خداوند برای هر یک کدوم شما فرزندها را نصیب بگردانه که اونها قاری قرآن باشند انشاءالله. یعنی دعا کنیم که خداوند برای ما همیشه فرزندان صالح. بعضی انسان ها دعا میکنه که الله چه خیلی فرزندی باشه برام عطا کنه. هر آنچه که الله میدونه ما اونها را نمیدونیم. و مخاطر دعا کنیم که پروردگارا اگر ما فرزند یعنی با طاعت عبادت خودت باشه، از گفته خدا و رسول خدا دور ما باشه، همیشه در خدمت دین مبین اسلام باشه، اون گونه فرزندها را برای ما عطا بفرما. فرزند هدیه از جانب پروردگار است. طلب کنیم که خدای برامون همون فرزندهایی که یعنی مخالف دین اسلام نباشند، یعنی انسانیت ها نباشند که نتن یگان وقت نماز و طاعت عبادت الله نکنند، اون گونه فرزندها با ما در کار نیست. و اون فرزندهای در کار هستند که الله را بشناسند، پیغمبر خدا را بشناسند، الله را عبادت بکنند و گفتار پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم کنند، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دوست داشته باشند. این گونه فرزندهایی که یعنی به شریعت زندگی کنند، اون گونه فرزندها را خداوند برای هر یک ما و شما نصیب گرداند. کدامی که به فرزند زیغ نشیم، استغفار زیاد کنیم، ان شاء الله فرزند الله براتون عطا میکنه. شب در رکعت نماز بخونید، از الله ذل جلال طلب کنید. خداوند فرموده است که و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب. هر وقت که بندگان من از من سوال میکنند، ما با آنها قریب هستم. مجیب دعوت الداعی اذا دعان. اجابت میگردانم دعای آنها را هر وقت که آنها از من طلب دعا کنند. و ام خاطر برداران عزیز، ابا و خواهران غمگین مباشین. الله روز از روزا براتون نصیب میگردانه ان شاء الله فرزندهای صالح که ان شاء الله از دیدار اونها خوشحال میشویم. فی امان الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.